با سلام، توی ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه ایسوس RQ301LA رو آموزش بدیم. برای این کار با دستگاه باید خاموش باشه و باتریمون رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه، برق داخل مادربرد وجود داره و ممکنه به دستگاه آسیب برسونه. خب برای این کار دستگاهمون رو برمیگردونیم و شروع میکنیم به باز کردن پیچای قاب کف دستگاه. موقع باز کردن پیچا به اونا دقت کنین، چون پیچ کوتاه و بلند زیاد داره و اگه موقع بستن اونا رو اشتباه ببندین ممکنه که قاب سی دستگاهمون رو سوراخ کنه. خب رم این مدل دستگاه رو که داریم باز میکنیم رم DDR3 PC3L هستش که در پایین این ویدیو هم نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب بعد باز کردن پیچا با استفاده از ابزار شروع میکنیم به باز کردن قاب کف دستگاهمون. موقع باز کردن قاب فشار بیش از حد ندید، چون ممکنه قابای دستگاهمون بشکنه و اگر دیدین که قاب دستگاهمون ترک یا شکستگی داره مراقب باز شدن قابمون باشیم، چون ممکنه ترک یا شکستگی قابمون بیشتر بشه. و اگر این اتفاق افتاد میتونیم مدل قاب دستگاه رو تو گوگل سرچ کنیم. مثلا مدل قاب همین دستگاه قاب دی ایسوس RQ301LA این کالا رو سرچ کنید، اون رو تهیه کنید و ازش استفاده کنید و به این صورت قاب کف رو جدا میکنید. خب بعد باز کردن قاب کف دستگاهمون رم ما در این قسمت قرار داره که قبل باز کردن رم دستگاهمون ابتدا باید باتری رو از دستگاه خارج کنیم که با استفاده از ابزار سوکت باتری رو از مادربرد جدا میکنیم به این صورت و با فشار دست زبونهای رم رو آزاد میکنیم و رم رو از دستگاه خارج میکنیم. برای جا زدن دوباره رم اونو داخل شیار قرار میدیم و اونو به سمت پایین فشار میدیم به این صورت. ما الان میتونیم رم جدیدمون رو جایگزین کنیم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیومون توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید. بعد این کالا رو خریداری کنید.